آقا سلام از شد. خیلی مخلصیم. بهنام با شماست مثل همیشه از اشتوتگارت آلمان و بله اسطوره اینجاست که هممون ازش میترسیم و حساب میبریم. گاد آف وار 3 با کراتوس، نسخه التیمیت تریلوژی ادیشن، یک ادیشن بسیار ناب. یا آنباکسینگ ناب امروز خواهیم داشت، به قول بر بچهای زیاد بازی ناب، و یک ادیشن نایاب بسیار با ارزش مربوط به نسل قبلی بازی ها. دیگه همتون باهاش آشنا هستید دیگه. من اگه بخوام تعریف کنم دارم فوش میدم بهتون البته برای نسبت شما. و به هر حال امروز کراتوس رو براتون آنباکس، البته خود کراتوس که نه، روم به دیوار قراره آنباکسش بکنیم، جعبه‌ش رو آنباکس میکنیم. گاد آف وار 3 التیمیت تریلوژی ادیشن که یکی از نسخه‌های بسیار با ارزش و بسیار الان دیگه میتونم بگم نایاب گاد آف وار هستش. امیدوارم مورد پسندتون واقع بشه. خب نمای کلی جعبه رو با هم دیگه میبینیم. یک جعبه در واقع یک صندوقچه بسیار اسرارآمیز توی این نسخه خواهد بود و هست که همونطور که میبینید در تصویر. اجازه بدید ما این مقدار شرایط فیلم برداری رو بهتر کنیم. بله خب این روی جعبه هست. من اینو نسخه لهستانیشو تونستم پیدا بکنم. البته خیلی وقت خریدم ولی خب در همون زمانی که میخواستم بخرم نسخه لهستانی میبینید به زبان لهستانی نوشته شده التیمیت تریلوژی ادیشن. این همون جعبه انرژی هستش که تو خود بازی هم دوستانی که اگه یادشون باشه جعبه جادویی که توش یه سری قدرت ها نهفته بود به اصطلاح تو خود بازی گاد آف وار 3 باش روبرو میشیم در اواخر بازی تا اونجا که یادم باشه. در واقع کراتوس باش روبرو میشه ولی خب ابعاد کوچیک‌ترش ما تو نسخه التیمیت تریلوژی برای ما گذاشته شده و داریم. و کنار جعبه که نشون میده ما چه آیتم هایی خواهیم داشت، همون جعبه جادویی، قدرت ها یا اسرارآمیز یا هر چی اسمشو بذارید. دو تا بازی هستش، گاد آف وار 3 و گاد آف وار کالکشن که شامل نسخه های گاد آف وار 1 و گاد آف وار 2 میشه. بله الان دقیقا مشخصه. یک آرت بوک کوچیک ولی خب هارد کاور بسیار زیبا، چند تا کارت پستال و از همه جالبتر 3 تا سی دی از سانترک های هر سه نسخه گاد آف وار. چه چیزی با ارزش‌تر از این؟ در واقع شما با داشتن نسخه التیمیت تریلوژی گاد آف وار 3 میتونید تمام سانترک های این مجموعه رو تا انتهای نسخه سوم داشته باشید. خب خیلی سریع میریم جعبه رو باز بکنیم و ببینیم که از نزدیک آیتم ها به چه صورت هستن. خبری از مجسمه نیست در گاد آف وار 3 و خب البته مجسمه کراتوس که انواع و اقسامش تو اینترنت به صورت تکی فروخته میشه، هنوزم تا دلتون بخواد هست، ولی در نسخه التیمیت تریلوژی خبری از مجسمه نیست. خب از این نسخه دوستان حتما دوستانی که حالا تو سایت های فروش هستن مثل ایبی و آمازون سر میزنن حتما میبینید که هنوزم التیمیت هستش از نسخه گاد آف وار 3 ولی این التیمیت تریلوژی ادیشن هستش. تفاوتش همون سی دی دومی هستش که در اون جعبه هست و این التیمیت تریلوژی ادیشن به هیچ عنوان فکر نمی کنم دیگه گیر بیاد. خیلی خیلی کم هست با قیمت های سرسام و شاید یکی یا دو تا تو سایت ایبی موجود باشه. و خب ما هم که آقا همیشه براتون ما هم همیشه براتون بهترین ها رو در نظر میگیریم و بالاترین ها رو، به خاطر همین ما این نسخه رو البته اون موقع که خبری از سایت های گیم و آنباکسینگ و اینجور چیزا نبود من اینو خریدم، ولی خب چون خودم همیشه عادت دارم اون بالاها سیر کنم و بهترین نسخه ها رو گلچین بکنم، به هر حال الان با نایاب ترین نسخه گاد آف وار 3 روبرو هستید. خب جعبه رو میریم باز بکنیم و بله جعبه جادویی یا امامزاده نیلوفر. آقا این خیلی اسرارآمیزه. این جعبه خیلی خیلی جعبه مخوف، پر از انرژی های منفی. میبینید که با اینکه جنسش از پلاستیک هست، یه پلاستیک خیلی سفت، یعنی از فاصله فکر میکنم من از فاصله 50 سانتی متری دارم نگاه میکنم بهش، دقیقا فکر میکنم از فلز ساخته شده. بسیار زیبا و با جزئیات فراوان کار شده. یه جوری ساختن که
هیچ کس فکر نمیکنه از پلاستیک باشه. اولا جنسش خیلی محکمه، عین فلزه، و ثانیا رنگی که روش زده شده و این در واقع نقش و نگارایی که روش انداختن دقیقا شما فکر میکنید که از فلز هستش. میبینید چه کنده‌کاری های دقیق با حوصله و هنرمندانه و خلاقانه روش انجام دادن که شما دقیقا فریب بخورید و در نگاه اول بگید عجب جعبه فلزی باحالیه. جعبه پلاستیکی هست، البته همونطور که گفتم از پلاستیک خیلی محکم ساخته شده و خیلی هم زیباست، اشکالی هم نداره. تو هیچ نسخه شما با چیز فلزی روبرو نمیشید چون هزینه بسیار میره بالا و سنگین هم میشه. خیلی هم خوب، دستشون هم درد نکنه. اینم روی جعبه میبینید که دست و این فکر میکنم دستان خدایان دنیای گاداوار باشه که بر روی این جعبه مهرموم شده و محافظت میکنه در واقع از انرژی و نیروی خارق العاده‌ای که تو این جعبه. تو بازی که اینجوری بود به هر حال ما تا اونجایی که متوجه میشدیم جریان از این قرار بود. خب در این جعبه اسرارآمیزه که باز کنید، بله اولین چیزی که باش روبرو میشید این کارت پستال‌های بسیار زیبا هستن که در واقع این یکی از خدایان بازی نیست، این یکی از در واقع میتونم سربازان دشمنی بود که باش روبرو میشدیم. فکر میکنم یه نیمچه غول بود دیگه، تا اونجایی که یادمه نیمچه غول بود که میزدیم دهنش رو سرویس میکردیم. این اگر اشتباه نکنم این یکی از خداها بود که اسمش یادم نیست، زئوس، نمیدونم. دوستانی که خوراک گاداوار هستن و هنوز هم بازی میکنن یادشونه بیان بگن. این هم که همون سربازه بود که ورش میداشیم اصلا نصفش میکردیم. این بدبخت دیگه اصلا نمیدونم چرا عکس اینو گذاشتن، هیچ شخصیت شاخصی نیستش ولی خب به هر حال مخوفه دیگه یه جورایی. این هم پشت کارت پستالا هست همونطور که میبینید. بله یه آرتبوک کوچولو داریم غیر از اون آرتبوک اصلی که الان بهتون نشون میدم. من عاشق این تصویرم، هر وقت این تصویر از گاداوار و در واقع کراتوس رو میبینم خیلی حال میکنم. میبینید که باشه ابهتی یک سرباز دشمن رو با یک دست برده بالا و گفته که فلان منم نیستی. خب پشت آرتبوکم این همون تازه من آقا یواشاش داره یادم این همون زنجیره هستش که کلی ما ازش اگه اشتباه نکنم اومدیم پایین یا رفتیم بالا نمیدونم، اومدیم پایین فکر کنم، رفتیم به قعر چاه. میبینید که کراتوس هم در اون دوردست هست، دوتا بالش هم داره و خب این آرتبوک خوشگل میبینید کوچیکه، خیلی معمولی مثل دفترچه یاد داشته ولی خب تصاویر توش بسیار زیبا هستن. این لوکیشن های گاداواره که همچنان به نظر من یکی از به یاد موندنی ترین لوکیشن های تاریخ صنعت گیم هستش. بسیار زیبا، بسیار با شکوه و با ابهت کار شده. لوکیشن های گاداوار در واقع میتونم 4 تا نسخه که تا حالا ازش داشتیم، اسنشن هم هستش دیگه، به هر حال دنباله گاداوار هست. بله یکی از خدایان بازی که میگم حقیقتا اسمو یادم رفته، یکی از خانم های محجبه و با کرامت بازی. بله و این هم تصویری از شخصیت ها و الی آخر. خب از این کارت پستال و آرتبوک فسخلی که بگذریم میرسیم به دفترچه بازی که چیز خاصی نیست. بله این همون سانترک ها هستش که بسیار برای من با ارزشه، یعنی یک مجموعه کامل رو شما با داشتن آلتیمیت تریلوژی ادیشن خواهید داشت از دنیای گاداوار. سانترک های گاداوار 1 23 تا ترک، سانترک های گاداوار 2 هر کدوم هم طراحی خاص خودشون را میبینید، هر سه تا کله کچل ولی دوست داشتنی با ابهت کراتوس هستش. 24 تا ترک و گاداوار 3 که میبینید هرچی هم پیش میره این خشن تر میشه. این هم بازم 24 تا ترک هستش. بله در واقع 3 تا سانترک دیگه، چی میخواید آقا، چی از این بهتر. و بعد از سانترک ها میرسیم به این آرتبوک هارد کاور کوچولو ولی بسیار با ارزش، بسیار محکم. من عاشق این هارد کاور ها هستم، دستشون درد نکنه. بله The Art of God of War. البته بگم گاداوار 3 یک آرتبوک بسیار خفن به قیمت $300. بله درست شنیدید، هم قیمت یک PS4 یه خورده پایین تر داره، فقط یک آرتبوکش $300.
که امیدوارم در آینده نزدیک اون آرت بوک رو به شما بتونم نشون بدم. هنوز خریداری نشده. بله همونطور که میبینید لوکیشن های بازی که همونطور که گفتم همچنان به نظر من بی‌رقیب یا بهتر بگیم کم رقیب هستن در صنعت گیم. بسیار این لوکیشن ها به زیبا هستن. بله اینجا همون تصویر مثبت 18 ای هستش که تو بازی باش روبرو شدیم. تختی هستش که یک زن در اون انتظار کراتوس رو میکشه و عرضم به حضورتون که شخصیت های بازی، یه سری توضیحات که در خصوص چگونگی طراحی لوکیشن ها و شخصیت های بازی داده شده که خب ما با دیدن تصاویر دیگه لذت کافی رو میبریم. خب بله ببینید آرت بوک کوچیک همونطور گفتم ولی صفحات رنگی، روغنی و تصاویر بسیار با کیفیت و زیبا هستن. بله خب آقا دیگه خیلی طولانی میشه و به ظاهر دیگه چیز دیگه ای نداریم آقا. ولی خب این جعبه همونطور که گفتم یه جعبه جادویی، کفش مخمله و ظاهرا خالیه ولی خب در اینجا یک بند جادویی و مخفی برای ما قرار داده شده که این بند که اینجوری باز کنید در واقع یک جای مخفی هستش و با اصل ماجرا روبرو میشید. بله 2 تا CD در واقع 2 تا بلوره بازی و این جایی که مخفی هم هست حال میده واسه گذاشتن چیزای مخفی تون. بله به این صورت میبینید که در نگاه اول حتی این بندم میتونید بفرستید پایین دیگه اصلا هیچ اینجا دیده نشه. بله آقایون میتونن وسایل مخفیشون رو در این زیر بذارن مثلا لامپی چیزی اگه دارن اون پایین میتونن مخفی. حالا بگذاریم آقا God of War 3 که هنوزم سیلد یا همون پولوم هستش و دیگه بازش نمیکنم چون یه نسخه دیگه ازش دارم. بذارید پولوم بمونه، در سالیان آینده عتیقه میشه، اگه به پیسی خوردی میفروشیمش $1000. خب و God of War کالکشن که شامل God of War 1 و God of War 2 میشه. یک نسخه بسیار به یاد موندنی که با کیفیت HD 720p میتونید بر روی PS3 تجربهش بکنید که از کنسول PS2 منتقل شد به PS3 با کیفیت تصویری بالاتر و God of War 3 هم که با کیفیت 1080p بر روی PS3 قابل اجرا هست. خب دوستان عزیز نمیگم امیدوارم خوشتون اومده باشه، هر کی از منم بدش بیاد مطمئنم از این آنباکسینگ لذت میبره. به هر حال God of War است و کراتوس که هممون دوستش داریم، هممون باش خاطره داریم، جدا از اینکه مایکروسافتی هستیم یا طرفدار سونی هستیم یا نینتندو یا هر شرکت دیگه ای، همه کراتوس رو دوست دارن و از بازی کردن و وارد شدن تو دنیای God of War لذت بردن همه. پس مطمئنم خوشتون اومده و همین دیگه. امیدوارم که لذت برده باشید. خیلی دیگه گفتم امیدوارم تا آنباکسینگ بعدی. یه لحظه من خب اونم عکس خودم نبود. الان دوستان میان کامنت میدن میگن بچه بودی، عکس بچگیت نه آقا، عکس ما نیست. خب دوستان عزیز امیدوارم از این آنباکسینگ لذت برده باشید. تا آنباکسینگ بعدی بهنام همه شما رو به خدای بزرگ میسپاره. لامپتون روشن، کیپ گیمینگ و خدا نگهدار.